درود به همه شما عزیزان. من هانی کیان هستم، وکال کوچ، که اینجا قرار هست با شما مباحث خیلی جالبی رو در رابطه با صدا سازی و ساختن صدا در سبک‌های مختلف که هیچ جای دیگه‌ای نخواهید دید باهاتون در میون بذارم. این جلسه طبق جلسات قبلتری که براتون گذاشتم دنباله دار خواهد بود و در هر جلسه خواهیم پرداخت به اینکه تحریر آواز ایرانی آیا کمکی به یادگیری آواز غربی میکنه و اینکه آیا اصلا میدونید آواز غربی شامل چه استایل هایی ممکنه بشه. با من همراه باشید. خب اول از همه میخوام یک تعریفی از تحریر ایرانی داشته باشیم با تفاوتش با تحریر غربی. تحریر ایرانی یک نوع حرکت بین نمیشه گفت بهش میگن میکروتونال، چون موسیقی ایرانی یک موسیقی مودال هست و با موسیقی تونال غربی فرق میکنه. موسیقی مودال یک چیزی هستش که به صورت گوشی، احساسی و سینه به سینه منتقل شده تا این در جریان، یعنی به صورت یک فرهنگ شنیداری در بین مردمان اون منطقه ادامه پیدا کرده، در صورتی که موسیقی تونال که اون موسیقی غربی هست و بر اساس اسکیل های اصلی ماژور و مینور هست برقرار هست که خب همه چیزش مشخصه و دستبندیاش کاملا، یعنی چارچوب خاص خودشو داره که این اتفاق در موسیقی ایرانی نیفتاده و همچنان هم هنوز دستخوش تغییره و به شکل خیلی استاندارد مشخصی وجود نداره و خب نخواهد شد، چون که ساختار موسیقی موداله. حالا اگر بخوام یه تعریفی از تحریر آواز ایرانی داشته باشیم، این هستش که یک حرکت سریع و روان هستش که با یک ظرافت خاصی ایجاد میشه که یک نوع احساس رو میخواد منتقل کنه. حالا چطور این اتفاق میفته؟ در حالی که مثلا شما گاهی اوقات ممکنه فکر کنی که یک صدای بغض‌آلودی همراهش هست و یه حالت خروسکی هم داره، ولی به اون شکلی که ما توی آواز غربی ممکنه تحت عنوان ریف یا رانز یا دلینییشن بشناسیم اجرا نمیشه و یکم در اصطلاح یکی از اساتید ما که موقع آواز ایرانی کار میکردم پقه داره، یعنی یکم این صدا توش ایجاد میشه. حالا بعضی ها هستن میان میگن که موسیقی ایرانی اگر بخوای کار کنی غربی رو میتونی اجرا کنی. همچین چیزی نیستش. شما بهتر هستش که از طریق یه سری اساتیدی، خب اساتیدی که کاملا اشراف دارن به ژانرها و استایل های مختلف و خودشون میتونن اجرا کنن، آگاهی پیدا کنید و بعد خودتون انتخاب کنید که خب چه سبکی رو میخواین دنبال کنید. یک چیزی رو اول بهتر هستش که روشن کنیم، اینکه خیلی ها فکر میکنن تحریر ایرانی زدن کار ساده ایه. نه، خب واقعیتش اینه که کار ساده ای نیستش، چون مثلا فقط بین مثلا 2 تا یا 3 نوت حرکت میکنه، ولی تحریر آواز ایرانی شاید از نظر تکنیکال یکم مینیمال و یا احساسی به نظر بیاد، ولی از نظر اجرایی و کاربردش توی حنجره خیلی پیچیده و ظریف هست. چرا؟ چون دوباره تکرار میکنم، فواصل به صورت میکروتونال هستن، یعنی فواصل اصلا بین نوت ها قرار داره، اون شکلی نیستش که عین نوت های غربی دقیقا روی نوت های مشخصی باشه. یعنی ما در موسیقی ایرانی چیزی به اسم سوریکورون رو پرده داریم که برای گوش یک مخاطبه که خب توی فرهنگ غرب بزرگ شده کمی ناآشناست و گاهی اوقات فالش شنیده میشه، ولی خب این برای یک خواننده، معمولا کسانی که خب در خاورمیانه زندگی کردن، براشون به گوششون آشناتر هست. و جالب این هستش بدونید که خب وقتی که اومدن آواز ایرانی رو به این صورت، به صورت ردیف دستگاهی، دستگاه اصلا از چی میاد؟ چرا میگن ردیف دستگاهی؟ یعنی جای دست، بر اساس چیزی که توی ساز اجرا میکردن، یعنی بهتر اینطوری بگم که اون چیزی که خواننده اجرا میکرده رو بر روی ساز پیاده میکردن و به همین دلیل محدوده صوتی انسان بیشتر توی سازهای ایرانی مشاهده میکنید، یعنی محدوده صوتی که یک خواننده میتونه اجرا کنه. نکته دیگه که تحریر آواز ایرانی رو ممکنه سخت‌ترش کنه این هستش که نیاز به کنترل لحظه‌ای لرزش صدا داره و
سرعت، حس و حتی سکوت. و ما نوع‌های مختلفی تحریر داریم. مثلا وقتی که میخواد یکی تحریر بزنه، مثلا میگه یا، مثلا یه نفر میخواد مثلا یه تحریری توی درآمد ابوعطا بزنه، مثلا یا، یکم ریزتر اجراش میکنم، یا، تو هیچ کدوم اینا اون حالت اجرا نشد. یا، یعنی میگم آو ها ها ها. بعضی به اشتباه میخوان تقلید کنن، میگن آها ها ها آها ها ها. اینجا چی اهمیت پیدا میکنه توی آواز ایرانی؟ اینکه اون لحنه این خیلی اهمیت داره. من حالا دارم بیشتر اغراق میکنم، یه وقت حالا ایراد نگیرین بگین داری اشتباه میخونی، دارم اغراق میکنم که بهتر متوجهش بشین. و جالبش اینه که هیچ تحریری مثل تحریر دیگه نیست. یعنی خیلی بخوام راحت بگم احساسیه، همونطور که گفتم بر اساس فواصل موداله. کسانی که اومدن ردیف آوازی ایرانی رو نگاشتن که در دسترس هست، مثل ردیف استاد عبدالله دوامی یا محمود کریمی، اینها رفتن مثلا گشتن میگفتن که یک نفر مثلا در فلان روستا این یه چیزی میخونه که تا حالا مثلا شنیده نشده، میرفتن میگشتن اون آدمو پیدا میکردن و میگفتن بخون و اینو مینوشتن یا حفظ میکردن و دسته‌بندی میکردن جزو دستگاه مختلف. به خاطر این هستش که هیچ اصول و پایه مشخصی نداره که حالا اینها رو توی تئوری موسیقی ایرانی بهتر میتونید راجبش تحقیق کنید. یه بار دیگه حالا یه تحریر دیگه اجرا میکنم، حالا در دستگاه چهارگاه مثلا. یا میبینین حتی بین همون تحریرهای بعضیش هست یکم سطحی تر و سبکی تره. یا از همون اولش گفتم یا نگفتم یا دومیش ولی داشت. به اینا که دقت کنید بهتر متوجه میشید به ظرایف و پیچیدگی هاش. شما حتما شنیدید که یک سری مثلا خواننده های سبکای لاتین یا فلامنکو، خواننده های یعنی اسپانیش، خیلی نزدیکی دارند نحوه اجرا کردنشون به خواننده های ایرانی. اینو زیاد دیدین توی خواننده های مختلف و نمونه هاش هم حالا براتون میذارم که ببینید. یک چیزی که تفاوتش رو خیلی مشهود میکنه، تفاوت بین تحریر ایرانی و تحریرهای بین یک خواننده لاتینی یا اسپانیش، این هستش که تو آواز ایرانی شما انرژی کمتری میذارین و ظرافت ها بیشتر به کار میره و برعکس توی آواز اسپانیش انرژی بیشتری باید بذارین در اجرا. خب طبیعتا قدرت صدا هم کمی بیشتر خواهد بود و در اون ور از اون ور ظرافت های کمتره و در هر دو تقریبا خیلی تاکید زیادی هم بر این دارن که یک نفس یک جمله خیلی طولانی رو اجرا کنن که خب توی این خیلی بیشتر توی خوانندگان اسپانیش یا لاتین خیلی فراگیرتره و مثلا یک تبحر به حساب میاد، ولی تو موسیقی ایرانی تقریبا دیگه خواننده‌ای یه همچین حرکتی نمیکنه. یعنی من ندیدم غیر از خواننده‌هایی که در دوره مثلا رادیو گل ها بودن خیلی بیشتر نسبت به این چیزها حساس بودن. الان مثلا بین هر جمله‌ای که تحریر میزنن خواننده مثلا میتونه نفس بگیره و این خیلی به چشم نمیاد یا مثلا ایرادی محسوب نمیشه. مثلا من یک چیزی از یه خواننده اسپانیش براتون میخونم. Y en el del marimayo, y en el del mafalagayo, y en
سنیور دل تو دماند و یه نه سنیور دل تو دماند و. یه نکته دیگه هم که داره تو این خواننده‌های اسپانیش و تفاوتش با ایرانی این هستش که می‌بینین این راحت اجرا میشه، ولی تو آواز ایرانی صدا خیلی جمع‌تر و بسته‌تره. یه نکته اساسی دیگه هست که توی آواز ایرانی خوندن بعضی‌ها ضعف به شمار میارن، از نظر من نیست، چون از نظر من هر حنجره یک ویژگی‌های منحصر به فرد داره و نباید همه شبیه هم باشن. توی آواز اسپانیش وایبریشن ها یا همون ویبراسیون ها خیلی تندتر هست، مثلا در صورتی که تو آواز ایرانی معمولا وایبریشن خیلی رایج نیست یا وایبریشن های خیلی ملایم و منظمی هست. خب این جلسمون به اتمام رسید، امیدوارم که لذت برده باشید. میتونید نظراتتون رو برای من بنویسید. در جلسه بعد بیشتر میپردازم به سبک‌های مثل R&B، جاز و حتی راک که بتونین رانها و ریفها رو بدونید که به چه دردی میخوره و حتی اگه آواز ایرانی هم بخونین تو اونجا کجا به کارتون خواهد اومد.